سلام، حالتون چطوره؟ من سارا هستم از کانال سارامون. بریم که برای ویدیو امروز ارباب حلقه ایمون خیلی هیجان دارم. بریم که امروز میخوایم کلی بهتره کنیم. خب امروز میخوام راجع به یه شخصیت شرور و پلید دیگه حرف بزنیم که مطمئنا خیلیاتون از جمله من عاشق این شخصیت شرور خفنی. به نظرتون کی میتونه باشه؟ بله، شخصیت فوق‌العاده خفن امروزمون سارونه. اول بریم یه تریلر اختصاصی ازش ببینیم و برگردیم راجبش صحبت کنیم. I would prefer to speak of them now. Your new master. Sauron. Our enemy has returned. The enemy has returned. One ring to rule them all. نه، من این حلقه رو نمیدم بگه. به خدا اگه بذارم اینو کسی بگیره از من. سارون خودش این حلقه رو داده به من. نذارید این ترفند جادوییمو دوباره برم ها. نه نذارید ها. No. Wait. سارون تو ارباب حلقه ها معروف ترین تصویری که ازش تو فیلم ثبت شده یه چشم بزرگ بدون پلکه که شعله‌ور و بالای برج تاریک بارادور روی همه چیز نظارت داره. ولی داستان سارون عمیق‌تر از اون چیزیه که تو سگانه ارباب حلقه ها به تصویر کشیده شده. سارون به اسم اولیه مایران جزو نژاد آینور هاست. آینورها موجوداتی باستانی هستند که خدای اصلی ایلوواتار آفرید تا به جهان آرداد، جایی که سرزمین میانتون قرار داره، شکل بدن. سارا کلا یه مایاست، یعنی جاودان و قدرتمنده، ولی در مقایسه با والارها یکی دیگه از زیرگونه های آینوره که قدرت کمتری دارن. سارون جزو قدرتمندترین مایاها بود، ولی در ابتدا خوب و پاک بود و به نظم و کمان علاقه داشت. تو اون زمان سارون به یکی از والاها به اسم آوله خدمت میکرده که صنعتگر بزرگی بوده. سارون از آوله هنر آهنگری یاد بگیره. با این حال به مرور زمان سارون به سمت شرور شدن میره. علتش هم ملکور یکی از والارها بود که با بقیه اعضای محفلش مشکل داشت، چون خودش میخواست آردا رو کنترل کنه. ملکور سعی کرد سارون رو وسوسه کنه تا بهش ملحق بشه. اون از علاقه سارون به نظم و هماهنگی سوء استفاده میکنه تا از آشوبی که آینورهای دیگه به وجود آورده بودن متنفر کنه. برای مدتی سارون مخفیانه و به عنوان جاسوس ملکور پیش آینورها کار میکرد، در حالی که وانمود میکرد طرف اوناست.
ولی سارون علنا به ملکور ملحق میشه و به عنوان یکی از فرمانده‌های اصلی ملکور تو جنگ علیه آینورها شرکت میکنه. ملکور هم که با اسم مورگوت شناخته میشد، الفای اسیر شده رو به اورک تبدیل و همینطور از ترول‌ها، اژدهایان، بالروک‌ها و موجودات پلید دیگه استفاده میکنه. تو پایان جنگ خشم، تو پایان عصر اول، ملکور شکست میخوره و به جهان بی زمان تبعید میشه. سارون بعد از تموم شدن این جنگ فرار میکنه و تو سرزمین میانه مخفی میشه. حدوداً 500 سال بعد دوباره سارون پیداش میشه و نقشه قبلیش یعنی نظم دادن به سرزمین میانه و کنترل سرزمین میانه رو از اول شروع میکنه و برای کنترل سرزمین میانه دست به هر کاری میزنه. سارون هم مثل بقیه آینورها میتونه شکلش رو تغییر بده که خودشو به شکل زیبا در میاره و در برابر الفا حاضر میشه و خودشو به اسم آناتار به معنی ارباب هدایا معرفی میکنه. البته همه الفا بهش اعتماد نکردن. با این حال اون با الفای آهنگر ارگیون دوست میشه و به اونا کمک میکنه حلقه های قدرت رو بسازن. 7 حلقه برای اربابان دور، 9 حلقه برای انسان‌های قدرتمند و 3 حلقه برای پادشاهان الف. ولی این 3 حلقه رو کلبریمور رهبر آهنگرا بدون کمک سارون میسازه. سارون هم پنهانی یه حلقه به اسم حلقه یگانه رو تو آتش کوه نابودی میسازه و بخش زیادی از قدرت و اساره وجود خودشو به اون منتقل میکنه که با این حلقه میتونست حلقه‌های دیگر رو کنترل کنه و قدرت خودش تو زمینه تسلط روی ذهن دیگران بهبود ببخشه. با این حال وقتی حلقه رو دستش میکنه، الفا متوجه حضورش میشن و بلافاصله 19 حلقه قدرت رو مخفی میکنن. ولی الفا به مخفی نگه داشتن 3 حلقه خودشون ادامه دادن و برای همین به سرنوشتی مشابه دچار نشدن. در آخر الفا به کمک ارتش نومنور سارون و ارتشش رو شکست دادن. سارون به موردور عقب نشینی میکنه و به مدت قرنها ارتش خودشو از نو میسازه. اون به این نتیجه میرسه که دوباره زمان تصرف سرزمین میانه فرا رسیده، ولی اهالی نومنور دوباره برمیگردن و سارون میبینه که در برابر ارتش اونا هیچ شانسی نداره. پادشاه نومنور ازش میخواد که به عنوان گروگان پیششون برگرده. این درخواست سارون رو خوشحال میکنه چون اون میخواست نومنور رو از درون نابود کنه. تو طی چند سال کوتاه سارون به مشاور معتمد پادشاه نومنور تبدیل شد و اهالی نومنور رو متقاعد میکنه علیه والارها قیام کنن تا خودشون به جاودانگی برسن. بعد از این اتفاق ایلوواتار خودش مستقیما وارد عمل میشه. نومنور رو زیر آب غرق میکنه و ارتش نومنور رو با استفاده از صخره‌ها له میکنه. تو طی این حادثه جسم فیزیکی سارون از بین میره ولی روحش باقی میمونه. تو این حالت به موردور برمیگرده تا بدنشو از نو بسازه و تجدید قوا کنه. چند تا از اهالی نومنور زنده میمونن و به رهبری الندیل سرزمین‌های پادشاهی گوندور و آرنور رو تو سرزمین میانه تأسیس میکنن. با وجود اینکه سارون کاملا تجدید قوا نکرده بود، تصمیم میگیره قبل از اینکه قلمروهای پادشاهی جدید انسان قدرتمندتر بشه به اونا حمله کنه. الندیل با گیلگالاد پادشاه الفا متحد میشن تا با سارون بجنگن. بعد از اینکه اونا ارتش سارون رو شکست میدن و به مدت 7 سال قلعه سارون یعنی بارادور رو تحت محاصره قرار میدن، بالاخره سارون خودش رو نشون میده. بعد از دوئل با الندیل و گیلگالاد اون هر دوشون رو میکشه. اما ایسیلدور فرزند الندیل حلقه رو از انگشت سارون جدا میکنه که ارباب نابودی کشته میشه و دوران جدیدی از صلح و آرامش به وجود میاد. ولی سارون برای همیشه نابود نشده بود، چون تا موقعی که حلقه یگانه که حاوی بخشی از اساره وجودش بود وجود داشت اون نابود نمیشد. ایسیلدور حلقه رو پیش خودش نگه داشته بود ولی اورک‌ها اونو میکشن و این حلقه برای قرنها تو اعماق یه رودخونه باقی میمونه. سارون هم تو دژ دورگولور تو جنگل‌های میرکوود مخفی میشه.
تو اونجا به آرامی قدرت خودش رو بازیابی میکنه و از دور به نازگل‌ها فرمان میده. شورای سفید که از تعدادی الف و جادوگر تشکیل شده بود و از اعضای برجسته اون میشه به گاندورف، گالادریل، سارومان و الرون اشاره کرد، موفق شدن سارونی رو که هنوز ضعیف بود از دورگلور بیرون کنن. سارون به بارادور تو موردور برمیگرده. تو اونجا به شکل یه چشم بدون پلک بزرگ بالای برجش در میاد تا حضور خودش رو اعلام کنه. البته اینم بگم تصویر چشم از سارون اختراع پیتر جکسون برای فیلمه. تو کتابا ظاهر سارون دقیقا معلوم نیست. از اینجا به بعد طرفدارای ارباب حلقه ها میدونن که چه اتفاقی میفته. سارون یه بار دیگه از نفوذ خودش روی سرزمین میانه استفاده میکنه تا بازم این سرزمین رو به سمت تاریکی و نابودی بکشونه. تو زمان اوج جنگ حلقه یه هابیت به اسم فرودو بگینز مخفیانه حلقه یگانه رو تا کوه نابودی میبره و قبل از اینکه سارون و نازگلاش بتونن جلوشو بگیرن حلقه رو داخل مواد مذاب کوه پرت میکنه. بعدش هم زمین لرزه‌ای موردور رو میلرزونه و بارادور فرو میریزه. کوه نابودی هم تو انفجار آخر زمانی به همراه نازگلا از بین میره. بعد از این اتفاق شکل فیزیکی سارون و بیشتر قدرتی که در اختیار داشت به طور برگشت ناپذیری نابود میشه و اون برای همیشه از بین میره. البته پیش بینی هست که وقتی مورگوت اولین ارباب تاریکی دوباره موفق میشه از جهان بی‌زمان فرار کنه، سارون هم در کنارشه. به نظر من سارون هم هنوزم زنده است تا توی یه جنگ نهایی کلاً از بین بره. چطور بود؟ به نظر من معروفترین شخصیت شرور تاریخ تو تمام کتابا و فیلم ها همین سارونه که داستان خیلی قشنگی داره و طرفدارای این دنیای بزرگ و زیبا خیلی دوست دارن خیلی بیشتر از اینا در مورد سارون بشنون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. تا یه ویدیو ارباب حلقه دیگه دوستتون دارم. خدافظ.